سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دیریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم در مورد روتینگ صحبت کنیم. ادامه ویدیوی قبلیمون. تو این ویدیو میخوایم به خصوص در مورد استاتیک روتینگ توی میکروتیک صحبت کنیم. ببینیم چجوری میتونیم استاتیک روتینگ توی میکروتیک انجام بدیم و روت‌های استاتیک بنویسیم و اینکه استاتیک روتینگ چه کمکی به ما میکنه. خیلی ممنون میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتین اونو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. اگر ما یک شبکه‌ای شبیه این شکل داشته باشیم، یعنی دو تا روتر داشته باشیم که به هم متصل شدن و این دو تا روتر هر کدومشون به یک لن متصل هستن. به عنوان مثال اینجا ما PCA رو داریم که IP ادرسش هست 92.168.254 و گتویش میشه IP که رو روتر قرار گرفته 192.168.2.1. این خودش یک شبکه هست که سمت چپ این روتر الان تو این شکل قرار گرفته و ما میگیم این شبکه 192.168.2.0/24 هست. ما یک شبکه دیگه سمت راست روتر R2 داریم که اون شبکه 192.168.4.0/24 است. IP 4254 روی PCB قرار گرفته. IP 192.168.4.1 هم روی خود روتر هست که به عنوان دیفالت گتوی PCB ازش استفاده میشه. یک شبکه دیگه هم ما وسط این دوتا روتر داریم، شبکه 10.1.1.0/24 که این دوتا روتر رو اومده به همدیگه متصل کرده. این خیلی مهمه که ما توی یک توپولوژی بدونیم که الان چند تا شبکه توی اون شکل وجود داره. اگر توی شبکه‌ای که شکل قبل باهاش آشنا شدیم، PCA قصد اینو داشته باشه که یک پکتی رو برای PCB ارسال کنه. این پکت مسلما سورس ادرس که تو اینجا src ادرس ما نوشتیم، src اد هست 192.168.2.254 که آدرس PCA هست و دستینیشن ادرس هم که DSD اد ما نوشتیم 192.168.4.254 که آدرس PCB باشه. PCA با استفاده از سابنت مسک خودش چک میکنه، میبینه که خودش داخل شبکه 192.168.2.0/24 هست و دستینیشن 192.168.4.0/24 است. یعنی دستینیشن داخل این شبکه هستش و دیفالت گتوی که روی PCA ست شده 192.168.2.1 آدرس روتر R1 هست و چون دستینیشن توی شبکه متفاوتی از PCA قرار داره، PCA این پکت رو به سمت دیفالت گتوی خودش میفرسته. روتر R1 این پکت رو دریافت میکنه و به دستینیشن ادرس اون نگاه میکنه که هست 4.254. میره به روتینگ تیبل خودش مراجعه میکنه و میبینه سطری برای 192.168.4/24 نداره. حالا توی استاتیک روتینگ ما به عنوان ادمین شبکه وظیفمون اینه که به تک تک روترها مراجعه کنیم و در مورد اون شبکه‌هایی که اون روتر در موردش اطلاعی نداره به اون روتر اطلاع بدیم. الان روتر R1 در مورد شبکه 192.168.2.0/24 میدونه چون مستقیم بهش متصل است. در مورد شبکه 10.1.1.0/24 هم میدونه چون به این شبکه هم متصل هستش. اما در مورد شبکه 192.168.4.0 اطلاعی نداره. ما به عنوان ادمین شبکه میریم داخل IP روت، این جدول مسیریابی رو شبیه این شکل باز میکنیم، روی دکمه به علاوه کلیک میکنیم. یک پنجره شبیه این شکل برای ما باز میشه. توی قسمت دستینیشن ادرس ما 192.168.4.0/24 که آدرس سابنتی هست که PCB داخل اون قرار داره رو وارد میکنیم. دیفالت گتوی رو هم میذاریم 10.1.1.2 که توی شکل نشون داده شده آدرس IP روتر R2 هست که میشه نکست هاب R1. روتر R2 ممکنه چند تا IP داشته باشه شبیه این شکل ما اینجا می‌بینیم IP به عنوان مثال 192.168.4.1 رو هم داره این روتر. اما ما IP 10.1.1.2 رو وارد کردیم چون R1 روتری که ما الان داریم توش این روت رو می‌نویسیم خودش هم به این شبکه متصل هستش. بعد از اینکه ما این روت رو اضافه کنیم R1 میدونه که پکت رو باید بفرسته به سمت روتر R2. پکت میره سمت روتر R2. روتر R2 میره روتینگ تیبلش رو نگاه میکنه، میبینه خودش به شبکه 192.168.4.0/24 دسترسی داره
چون خودش مستقیم به این شبکه وصل هست. پس این پکت رو میره تحویل PC B میده. PC B پکت رو دریافت میکنه، پردازشش میکنه و وقتی میخواد جواب بده محل سورس و دستینیشن پکت عوض میشه. الان سورس ادرس میشه PC B یعنی 4254، دستینیشن ادرس میشه PC A یعنی 2254. باز دوباره مشابه مسیر رفت، مسیر برگشت رو میخوایم همونطوری با هم دیگه چک کنیم. چون دستینیشن ادرس توی یک شبکه با PC B قرار نداره، PC B پکت رو تحویل دیفالت گتوی خودش که 192.168.4.1 یا همون R2 باشه میده. R2 میره جدول مسیریابیش رو چک میکنه، میبینه برای مقصد 192.168.20/24 روتی داخل اون وجود نداره. ما به عنوان ادمین شبکه میایم رو به علاوه کلیک میکنیم، توی این شکل یک روت براش مینویسیم. توی این پنجره نیو روت ما دستینیشن ادرس رو 192.168.20/24 وارد میکنیم، شبکه‌ای که PC A جزء اون شبکه است و دیفالت گیتوی رو هم آدرس IP روتر R1 یعنی 10.1.1.1 وارد میکنیم. بعد از اینکه این کار رو انجام بدیم R2 میدونه که حالا باید پکت رو تحویل روتر R1 بده. R1 پکت رو دریافت میکنه، جدول مسیریابیش رو چک میکنه، میبینه که به شبکه 192.168.2.0 دسترسی داره چون خودش مستقیم به این شبکه وصل است و این پکت رو میره تحویل PC A میده. پس ما مسیر رفت و برگشت یک پکت از PC A تا PC B رو با هم دیگه بررسی کردیم. یه آزمایش داریم ما اینجا، همون کاری که توی اسلاید قبلی اومدیم با هم دیگه چک کردیم و بررسی کردیم، از ما خواسته که در عمل انجامش بدیم. ما تا الان فقط یه روتر داشتیم که R1 بودش و از اون داشتیم استفاده میکردیم. توی این آزمایش روتر R2 هم اضافه شده. برای اینکه بتونیم این آزمایش رو انجام بدیم یا ما نیاز داریم که 2 تا روتر فیزیکال داشته باشیم و یا اینکه از یک شبیه ساز استفاده کنیم. شما میتونید از شبیه سازهای مختلف استفاده کنید. میتونید از خود VMware Workstation استفاده کنید و نسخه CHR میکروتیک رو روش نصب کنید و این شبکه رو ایجاد کنید. اگر دوست داشته باشین محیط گرافیکی تری داشته باشین، میتونید از شبیه سازهای مثل GNS3 و یا EVE-NG استفاده کنید. من اینجا اومدم از شبیه ساز GNS3 استفاده کردم. حالا ببینیم این آزمایش از ما چی خواسته. این آزمایش از ما خواسته که روت‌های لازم روی R1 و R2 رو ایجاد کنیم تا PC A و PC B بتونن با هم دیگه ارتباط داشته باشن. کاری که ما تو اسلاید قبلی قدم به قدم با هم دیگه چکش کردیم. بعد از ما خواسته که از روی PC B PC A رو پینگش کنیم. همچنین از ما خواسته که از روی PC A تریس روت بگیریم به سمت PC B تا گام هایی که توی مسیر وجود داره و یا روتر هایی که توی مسیر وجود داره رو ببینیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من توی نرم افزار GNS3 اومدم همون توپولوژی که توی آزمایش از من خواسته بود و ایجاد کردم. توی قسمت سمت چپ شبکه 192.168.2.0/24 رو دارم، روتر R1 رو دارم که به روتر R2 وصل شده و بعد از اون هم این طرف شبکه 192.168.4.0/24 رو دارم که PC B داخل اون شبکه قرار داره. حالا میخوام استاتیک روتینگ رو روی R1 و R2 انجام بدم تا PC A و PC B بتونن با هم دیگه ارتباط داشته باشن. این قسمتی که این بالا هم نگاه میکنین صرفا به خاطر این بوده که من بتونم از روی سیستم خودم به روترهای R1 و R2 از طریق وینباکس وصل بشم. من توی یک ویدیو که شما لینکش رو الان بالا میتونین ببینین میام نحوه کار کردن با نرم افزار GNS3 و اینکه چجوری میتونین روتر CHR میکروتیک رو بهش اضافه کنین و براتون توضیح میدم. بعد از اینکه اون رو یاد گرفتین شما به راحتی میتونین یک توپولوژی شبیه این و یا حتی توپولوژی‌های پیچیده‌تری رو توی GNS3 ایجاد کنین. من از طریق نرم افزار وینباکس به روتر R1 وصل میشم. میام تو قسمت IP ادرس روی به علاوه کلیک میکنم. IP 192.168.2.1/24 رو روی اتر 2 این روتر که متصل به PC A هست ست میکنم. همینجا میرم یه بار دیگه روی به علاوه کلیک میکنم. این دفعه میام IP 10.1.1.1/24 رو
روی اتر 5 این روتر ست میکنم. دقیقا همون چیزی که توی توپولوژی ما داشتیم. کار دیگه که تو روتر R1 انجام میدم، میرم تو قسمت سیستم آیدنتیتی. اینجا اسم این روتر رو به R1 تغییر میدم تا بعداً برام شناساییش راحت تر بشه. بعد از اینکه IP ادرس ها رو روی R1 ست کردم و اسم R1 رو ویرایش کردم، میرم سراغ روتر R2. از طریق وینباکس به روتر R2 وصل میشم. میرم تو قسمت IP ادرس، روی به علاوه کلیک میکنم، میام IP 192.168.4.1/24 رو میرم روی اتر 2 این روترم ست میکنم. این همون شبکه‌ای هستش که PC B به اون متصل هستش. روی اوکی کلیک میکنم. دوباره رو به علاوه کلیک میکنم و میام IP 10.112/24 رو روی اتر 1 روتر R2 ست میکنم. بعد میام نیو ترمینال رو باز میکنم، چک میکنم ببینم ارتباط دارم با R1 یا نه. پینگ میکنم IP 10.1.1.1 که روی روتر R1 قرار داره. میبینم که ارتباط من برقراره. روی روتر R2 میرم توی سیستم آیدنتیتی و اسم روتر رو هم به R2 تغییر میدم که شناساییش برام راحت تر بشه. خب الان دو تا روتر من ارتباطشون با همدیگه برقرار هستش. بعد از اینکه من اومدم آدرس های IP که روی روتر هام باید ست بشه رو ست کردم، میرم سراغ PC ها. یه ویرچوال PC داریم ما اینجا که به اسم PC A و یک ویرچوال PC دیگه داریم به اسم PC B. اینها دیوایس هایی هستن که توی GNS3 شما میتونید استفاده کنین به جای اینکه یک PC واقعی داشته باشین. عملکردهای ساده مثل پینگ و تریس روت رو در اختیار شما قرار میدم. حالا من میخوام IP 192.168.2.254 با گتوی 2.1 رو روی PC A ست کنم. برای این کار میام روی PC A دابل کلیک میکنم. محیط CLIش برای من باز میشه. تو این محیط من اگر علامت سوال رو بزنم برای من هلپش رو میاره. کامندی که من دنبالشم میخوام IP ست کنم. اینجا اگه نگاه کنین برای کانفیگ IP کامند IP رو دارم. من اگر IP رو تایپ کنم فاصله دوره علامت سوال رو بذارم، برای من میاد میگه چجوری میتونی این کار رو انجام بدیم. کافیه من ادرس رو بنویسم، بعدش ماسک مشخص کنم و بعدش گتوی. مثالش هم اینجا زده IP ادرس /26 به عنوان مثال ماسکش بوده و بعد هم گتویش. من میگم IP، بعد از اون ادرسم رو تایپ میکنم 192.168.2.254/24 و بعدش هم گتوی خودم 192.168.2.1 اینتر میزنم. یه چکینگ انجام میده که این IP استفاده نشده باشه. اوکی. پس الان سیستم من، یا بهتر بگیم اون سیستم PCA IP 192.168.2.254 رو گرفت، یا بهتر بگیم روش ست کردیم. میام پینگ میکنم 192.168.2.1 که دیفالت گتویش باشه. پینگ دیفالت گتوی خودش رو داره. حالا میرم سراغ PC B. روی PC B دابل کلیک میکنم. دوباره پنجره پوتی برای من باز میشه. میگم IP 192.168.4.254/24 گتویش هم هست 192.168.4.1. چک میکنه، میبینه این آدرس دوپلیکیشنی براش وجود نداشت و اون آدرس برای سیستم ما اوکی هستش. من پینگ گتوی این PC رو میگیرم 192.168.4.1. پینگ گتوی خودش رو داره. حالا قبل از اینکه ما بریم شروع کنیم و استاتیک روت ها رو روی روتر هامون ایجاد کنیم، میخوایم تست کنیم ببینیم PC A و PC B به همدیگه دسترسی دارن یا نه. من میرم داخل PC A و از اونجا چک میکنم ببینم ارتباطی با PC B دارم یا نه. علامت سوال که بگیرم به من یک کامند اینجا نشون میده، کامند تریس. من از کامند تریس میتونم استفاده کنم تا مسیر رو ببینم. من تریس میگیرم
به سمت IP 192 168 4 254 که آدرس PC B هستش. اینتر میزنم. اولین گام میشه 192 168 2 1 که دیفالت گتوی من هستش. اگه نگاه کنید نوشته ICMP تایپ 3 کد 0. توضیحش هم نوشته Destination Network Unreachable. به خاطر اینکه روتر 192 168 2 1 یا همون روتر R1 تو شبکه ما تو روتینگ تیبلی روتی نداره برای رسیدن به نتورک 192 168 4 0. بریم با هم دیگه این روت رو ایجاد کنیم. من الان داخل روتر R1 هستم. میرم تو قسمت IP روتس. روتینگ تیبل این روتر رو نگاه میکنم. فقط 2 تا روت داره. 10.1.10/24 از طریق اتر 5 چون خودش مستقیم کانکت به این شبکه و 192 168 2.0/24 از طریق اتر 2 بازم به خاطر اینکه خودش مستقیم به این شبکه کانکت هستش. حالا من میخوام به این روتر بگم چجوری به شبکه 192 168 4.0/24 برسه. میام رو علامت به علاوه کلیک میکنم. تو قسمت دستینیشن مینویسم 192 168 4.0/24. تو قسمت گتوی هم میرم IP ادرس روتر R2 آدرسی که روی اتر 1 قرار گرفته رو تایپ میکنم، یعنی 10.1.1.2. به همین سادگی من استاتیک روت هم رو نوشتم. روی اوکی کلیک میکنم. حالا اینجا من یک روت اضافه کردم. اکتیو هست، استاتیک هست. گفتم برای رسیدن به شبکه 192 168 4.0/24 پکت ها رو بده به 10.1.1.2. بعد از اینکه این کار رو انجام دادم من مجدد میرم روی PCA و دوباره تریس میگیرم. من محیط CLI PCA رو مجدد میارم. اینجا کامند تریس رو تکرار میکنم ببینم چه اتفاقی میفته. این بار که نگاه میکنم میبینم که 192 168 2.1 دیگه به من پیام دستینیشن نتورک آنریچیبل رو نمیده، چون داخل این روتر ما اومدیم یه استاتیک روت اضافه کردیم و گفتیم چجوری برسه به شبکه 192 168 4 0. اما بازم ما به IP 4254 که مد نظرمون هست نمیرسیم. علتش هم اینه که روتر R1 پکت رو برای روتر R2 ارسال میکنه، اما روتر R2 بر اساس روتینگ تیبلش هیچ مسیر برگشتی نداره و نمیدونه چجوری جواب رو تحویل شبکه 192 168 2.0/24 بده. برای این کار کافی ما بریم داخل روتر R2 و روت لازم برای رسیدن به شبکه 192 168 2.0 رو وارد کنیم. بریم این کار رو انجام بدیم. من با وینباکس به روتر R2 وصل شدم. میرم تو قسمت IP روتس. نگاه میکنم یه روت داره برای شبکه 10.1.1.0/24 چون به این شبکه خودش مستقیم وصل هست و یک روت هم داره برای شبکه 192 168 4.0/24 باز هم به خاطر اینکه به این شبکه مستقیم وصل هستش. من اگه موس رو اینجا نگه دارم می‌نویسه داینامیک اکتیو کانکتد که اون کانکتد خیلی مهم هستش اینجا، چون نشون میده این شبکه‌ای هستش که این روتر مستقیما بهش وصل هستش. حالا من میام رو علامت به علاوه کلیک میکنم. به این روتر میگم اگر خواستی به شبکه 192 168 2.0/24 برسی گتویت میشه 10.1.1.1 IP ادرس روتر R1 روی اتر 5 و بعد روی اوکی کلیک میکنم. این روت برای من اضافه شد که این روت اکتیو هست و استاتیک. حالا یک بار دیگه من میرم روی PCA و این بار سعی میکنم تریس بگیرم به سمت PCB. کامند تریس هم رو دوباره تکرار میکنم توی CLI PCA. این بار نگاه میکنم خیلی سریع من رسیدم. گام اول 192 168 2.1 که IP ادرس روتر R1 هست. گام دوم 10.1.1.2 که IP ادرس روتر R2 هست و گام سوم هم میشه خود PCB که 192 168 4 254 باشه. اگر توی پیام ICMP خط آخر
اومدین و دیدین اینجا نوشته destination port unreachable، نگران نباشین، چون ویرچوال پی سی میاد به صورت پیش‌فرض برای تریس از پروتکل UDP استفاده میکنه. ما میتونیم این پروتکل رو عوضش کنیم. اگر من بعد تریس علامت سوال بگیرم، اینجا برای من توضیح رو داده، نوشته که بذاریم من این کامند رو تکرار کنم، تریس علامت سوال برای من میگه که شما میتونید با سویچ دش پی پروتکل انتخاب کنید، پیش‌فرضش UDP هست. گزینه هامون 1 ICMP، 17 UDP و 6 TCP هستش. من اگه بخوام از ICMP استفاده کنم، کامند تریس رو تکرار میکنم، انتهاش میام دش پی و اگر بخوام ICMP باشه عدد 1 رو میذارم. عدد 1 رو که بذارم از ICMP استفاده میکنه، دیگه اون پیام destination port unreachable هم برای من نمیاد. از روی PCA چک میکنم ببینم پینگ PCB رو دارم، پینگ میکنم 192 168 4 254. این پینگ رو نگاه میکنم میبینم که دارم. برعکس این داستان رو از سمت PCB انجام بدیم، پینگ میگیرم 192 168 254 رو، IP PCA رو، پینگ این IP رو دارم. اگر تریس هم بگیرم، تریس 192 168 254 تریس رو هم که بگیرم، تریس این IP رو هم دارم. نگاه میکنم گام اول 41 هست که R2 باشه، گام دوم 1011 هست که روتر R1 و بعد هم میرسه به 192 168 254 که PCA هستش. کاری که ما تو این آزمایش انجام دادیم استاتیک روتینگ بود. استاتیک روتینگ یه سری ویژگی ها داره، توی یک شبکه کوچیک پیکربندیش ساده است، مثل کاری که ما الان انجام دادیم. 2 تا استاتیک روت نوشتیم و کانکتیویتی بین قسمت‌های مختلف شبکه ما ایجاد شد. و چون این کار به صورت استاتیک انجام میشه، ریسورسی مثل رم یا CPU از روتر رو نمیگیره، برخلاف داینامیک روتینگ که حالا در موردش بعداً توی کورس‌های مثل MTCRE صحبت میکنیم. اما اگر شبکه شما بزرگ بشه، دیگه استفاده از استاتیک روتینگ کار رو خیلی سخت میکنه. به عنوان مثال اگه ما الان 2 یا 3 تا روتر دیگه تو این شبکه اضافه کنیم و یا شبکه‌های دیگه اضافه کنیم، شما باید به عنوان ادمین شبکه کلی استاتیک روت بنویسین که این کار سختی هستش. مشکل دیگه‌ای که استاتیک روتینگ داره اینه که میتونه تایم شما رو بگیره، به خصوص اگر تعداد شبکه‌هاتون زیاد باشه، میتونه کلی از شما وقت بگیره اگر بخواید به صورت دستی همه این روت ها رو وارد کنید. راه حلی که برای رفع این مشکلات وجود داره داینامیک روتینگ هستش که ما تو این دوره در موردش صحبت نمی‌کنیم. داینامیک روتینگ به این صورت عمل میکنه که شما روی روترها یک پروتکل مسیریابی رو ران میکنید مثل OSPF و این روترها خودشون میان اطلاعاتشون رو با همدیگه به اشتراک میذارن. تو این حالت دیگه شما به عنوان ادمین شبکه نیازی نیست به هر روتر بگین برای رسیدن به هر شبکه به چه صورت باید عمل کنه. یه مدل دیگه داینامیک روت داخل روترامون ما همین الان دیدیم که فلگشون DAC هستش. اینها به صورت اتومات اد شدن. چرا اد شدن؟ اینها اد شدن به خاطر اینکه ما تو قسمت IP ادرس روترمون یک سری آدرس ها داشتیم. به عنوان مثال اومدیم آدرس 192.168.2.1 رو روی روترمون ست کردیم و این باعث شده که ما یک سری داینامیک روت برامون ایجاد بشه. و یا یک آدرس IP رو از DHCP سرور گرفتیم که این هم باعث میشه که ما یک داینامیک روت برامون ایجاد بشه. کنار روت های توی IP روت شما یک سری فلگ میبینین که من توی آزمایش کنار اینها مکس کردم، یا بهتر بگم موس روشون نگه داشتم و مکس کردم و شما معنی هر کدوم رو دیدین. A به معنای اکتیو، C به معنای کانکتد، D به معنای داینامیکه و S به معنای استاتیکه. وقتی ما یک IP ادرس رو ست میکنیم، یک روت با فلگ های DAC برای ما اضافه میشه به معنای داینامیک، اکتیو، کانکتد. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.